Word 2016 Clipboard گروپ. در کلیپبورد گروپ آپشن های کات، کپی و پیست است. اگر خواسته باشیم یک تکست انتخاب میکنیم یا یک پاراگراف انتخاب میکنیم. بعدا میایم در این قسمت آپشن کات. کاملا همون قسمت از اینجا میبره و میتونیم در یک جای دیگه کلیک کرده و دوباره پیست کلیک کنیم. در اون قسمت پیست میشه. و یا وقت انتخاب کردین شارتکتش کنترل X است. در روی کیبورد کنترل X میزنین یا رایت کلیک میکنین و از اینجا کات انتخاب میکنین. و یا طریقه ساده تر دیگهش وقت انتخاب کردین کلیک بالای از اون پاراگراف پرس میگیرین، میتونین را انتقال بدین برای یک جای دیگر. مثلا یک لغت من انتخاب میکنم، کلیک بالایش پرس میگیرم، میتونم میره انتقال بدم در یک جای دیگر. و یا یک پاراگراف انتخاب میکنیم، میایم در اینجا آپشن کپی است یا شارتکتش کنترل C و یا رایت کلیک میکنین، از اینجا آپشن کپی را انتخاب میکنین. بعدا در یک جای دیگه خواسته باشین میتونین رایت کلیک کرده پیست انتخاب کنین و یا از این قسمت آپشن پیست انتخاب میکنین و یا شارتکتش در روی کیبورد کنترل پرس میگیرین، وی را میزنین و مو دیتا یا کانتنت پیست میشه. به طور مثال من این پاراگراف انتخاب میکنم، میخوایم این را کپی کنم. فقط کنترل در روی کیبورد پرس میگیرین، اینا کلیک ماوس پرس میگیرین و این حرکت میدین. کرسر ماوس علامتش چنج شده، در یک جای دیگر خواسته باشه ماوس اعلام میدین و همین تکست کپی شد. اگر کنترل پرس نمیگرفتیم خودش هم میخواستیم انتقال بدیم، در این صورت باز کات میشه. حالا به طور مثال یک چیز را کپی میکنم، یک فریز را که فارمتینگ هم داره. فارمتینگ یعنی فونت تایپ، سایز، رنگش، بک‌گراند کلرش تغییر فرق میکنه. بعد این را کپی میکنم، کنترل C یا کاتش میکنیم. در یک جای دیگه میخوایم این را پیست کنم. وقتی میایم در پیست، اینجا پیست آپشنز داره و این قسمت آپشن اولش هست کیپ سورس فارمتینگ، یعنی دیتا را وقتی پیست میکنه هر فرمتی که در سورسش باشه از جایی که کپی میکنین همون فرمت هم باشه. از اینجا در این قسمت ما میایم و از اینجا کیپ سورس فارمتینگ انتخاب میکنم. همون دیتا با همون فرمتی که داشت، بک‌گراند کلر، فونت سایز، فونت تایپ با همون پیست میشه. و اگر این را طور مثال ما کپی کنم، میخوایم در یک جای دیگه پیستش کنم، میایم در پیست آپشنز، میایم از اینجا میتونم آپشن کانتنت یا کیپ تکست اونلی رو انتخاب کنم. این فقط تکست کپی میکنه اما فرمتش کپی نمیکنه، سیمپل فایل. از اینجا دیتا رو میگیره بدون از اینکه فرمتش، رنگش، بک‌گراند کلر، فونت تایپ، فونت سایزش کپی شود. تنها دیتای اصلی را با تیم یا با فرمت استاندارد خود ورد کپی میکنه. و در این قسمت طور مثال دو قسمت پاراگراف یا دو دانه پاراگراف فرمت کردیم. حالا میایم طور مثال ما این لغت انتخاب میکنم، کپی میکنم، کنترل C یا رایت کلیک میکنین کپی. ما میخوایم در بین از این پیستش کنم. اما وقت پیستش میکنم میخوایم فرمت از این داشته باشه یک اندازه‌ش و فرمت از این. پس در قسمت کلیک کردم، میایم در آپشن پیست و از اینجا انتخاب میکنیم مرج فارمتینگ، فرمت هر دویش نگاه کنه. وقتی بالا از این کلیک میکنین یک مقدار از بک‌گراند کلر هم کپی کرده. این تکست بولد است، این هم بولد ساخته. این تکست ایتلیک است، مایل شکل است، این هم ایتلیک یا مایل شکل ساخته و این را در اینجا پیست کرده. حالا طور مثال من این تکست در این قسمت انتخاب میکنم، فونت تایپ از این را چنج میکنم، از اینجا الجیریان و همچنان این را اندرلاین میسازم، بولد نمیسازم. حالا یک دیتا از این را انتخاب میکنم، کپی و دوباره میخوایم در بین از این داکیومنت پیستش کنم. وقتی رایت کلیک میکنین مرج فارمتینگ انتخاب میکنین، میبینید که فرمت بک‌گراند گرفت، اندرلاین داره، ایتلیک است، اما فونت تایپش چنج شد و فونت تایپ از این قسمت گرفت. و یا طور مثال بعد این قسمت پاراگراف انتخاب کرده، این کپی میکنم. میم در یک قسمت دیگه میخوایم این پیست کنم، ولیکن میخوایم به شکل پیکچر یا عکس پیست شود. وقتی این انتخاب میکنین همون داکیومنت رو پیست میکنه اما به شکل عکس. حالا دیگه این را ادیت کرده نمیتونیم، مثل یک عکس پیست شده و همون کانتکستوال تاب فرمتی که برای پیکچر جور میشه میتونیم بالای از هم کار کنیم. اینجا تکست است و اینجا وقتی پیست کردیم به شکل عکس پیست کردیم.
حالا ما طور مثال میایم از صفحه اکسل یک چیز را کپی میکنم، کنترل سی. بعد میخوایم این را در صفحه ورد پیست کنم، پیستش میکنم. میایم در پیست آپشنز و از این قسمت داریم کیپ سورس فارمتینگ، با این شکلی که از جایی که کپی میکنه از صفحه اکسل به اون شکل در اینجا پیستش میکنه به شکل تیبل. و یا وقتی را کپی کردیم میایم در اینجا این را پیست میکنیم به شکل تیبل. یوز دستینیشن، نظر به فرمت دستینیشن از جایی که کپی کرده فقط دیتا یا کانتنت شه و با استفاده از تیبلی که در ورد میتونیم جور کردن این را پیست میکنه. و یا میتونیم بیایم در پیست آپشنز و لینک هم بدیم برازی، هم سورس فارمتینگ برش میته و هم لینک میته برش. حالا چون این لینک داره وقتی میایم در صفحه اکسل در مثال یک نام انتخاب کردم در اینجا فرمت میتمش، وقتی میایم تیبل انتخاب کرده رایت کلیک میکنیم بالایش و اپدیت لینک کلیک میکنیم. اون فرمت و تغییراتی که آورده بودین چون لینک داره به او ارتباط داره اما تغییرات در اینجا براتون نشان داده میشه. و هم میایم در اینجا دیتا را انتخاب کرده کپی میکنیم و در این قسمت وقتی میخوایم پیست کنیم این بار لینک اند یوز دستینیشن استایل انتخاب میکنیم، یعنی کپی کنه اما استایل نظر به صفحه ورد بده برش. وقتی را پیست میکنین استایل اکسل نمیگیره، استایل از این قسمت گرفته لیکن فارمتینگ یا کانتنت از صفحه اکسل گرفته و لینک هم داره. حالا ما در صفحه اکسل طور مثال در این قسمت نام احمد چنج میکنیم، با واسه نام احمد یک چیز دیگر نوشته کردیم. میایم در صفحه اکسرسایز بالای تیبل رایت کلیک کرده و اپدیت لینک انتخاب میکنیم و در اینجا میبینیم نام احمد چنج شده بود اما هم اپدیت شد. ولیکن اگر خواسته باشیم در صفحه اکسل آمده نیم فرمت بتین، مثلا کلر، تکست کلر و بک‌گراند کلر بتین. وقتی میایم در صفحه ورد دوباره تیبل رایت کلیک کرده اپدیت انتخاب میکنین و فرمتینگش دیگه پیست نمیشه. چرا وقتی ما شما پیست میکردیم از اینجا انتخاب کردیم لینک بتش ولیکن استایل یا فرمتینگ صفحه ورد انتخاب کنه برش، به اون خاطر فرمتینگ اکسل دیگر قبول نمیکنه. و یا هم در این قسمت دیتا را کپی میکنیم، میایم در این قسمت از پیست اسپیشالز کار میگیریم. در پیست اسپیشال یکی پیست تنها داریم که پیست میکنه دیتا را و یکی دیگه لینک هم میده برش، مثل قبلا که کار کردیم. حالا ما میگم پیست کنه دیتا را از اکسل ورکشیت آبجکت، هم پیستش کنه و هم مثل یک آبجکت اکسل ادش کنه. حالا مهم نیست دیتا از اکسل گرفته شده یا کدام جای دیگه. پس وقتی من این را اوکی میگم دیتا را در صفحه پیست میکنه. حالا چون لینک هم نداره وقتی بالای این فایل دبل کلیک میکنم صفحه اکسل باز میشه و من میتونم دیتا را با استفاده از آپشن هایی که در اکسل داریم با استفاده از او ادیت کنم، چارت ست کنم، تیبل ست کنم و غیره فرمتینگ انجام میدم. وقتی فرمتینگ تون تکمیل شد پس در روی صفحه کلیک میکنین، پس در صفحه ورد می تکست یا می داکیومنت اد میشه. و اگر دیتا را از اینجا کپی کنم و بیایم در صفحه ورد اینجا بخوایم پیست اسپیشال استفاده کنم به شکل مایکروسافت اکسل ورکشیت، لیکن این بار میگم دیسپلی از آیکون به شکل آیکون نشانش بده. میتونین آیکونش از اینجا چنج کنین. طور مثال ما میخوایم به شکل اکسل ادش کنم اما از آیکون از این استفاده کنم. وقتی اوکی را انتخاب میکنین در اینجا این بار پیستش کرد اما به شکل آیکون. وقتی آیکون را دبل کلیک کنین دیتای اصلی را در خود صفحه اکسل که جور شده در اوج دیده میتونین. هر تغییرات خاصه باشین آورده میتونین. بعدا دوباره این را کلوز میکنین و در صفحه ورد امو به شکل آیکون باقی میمونه. و می رقم باز هم دیتا را کپی میکنم از این قسمت، میتونیم در اینجا بریم در پیست اسپیشال و از امو دیتا فرمت تکستش تنها پیست کنم. وقتی اوکی را انتخاب میکنیم تنها تکستش به شکل امو فرمتش پیست میکنه براتون. و یا میتونیم بیاین در پیست اسپیشال و از اینجا به شکل پیکچر میتا فایل ادش کنیم، به شکل پیکچر اد کرد و یا به یک فرمت دیگر اد میکنیم. و یا مثل قبل وقت از اینجا کپی میکنیم میایم در این قسمت پیست اسپیشال استفاده میکنیم یا آپشن پیست اسپیشال در اینجا هست، میتونیم به لینک هم اد کنیم. به لینک اد میکنم طور مثال این بار به شکل فرمت تکست یا ان فرمت تکست بدون فرمت اینجا اد کرد
حالا اگر در صفحه اکسل آمده و کدام تغییرات در صفحه اکسل بیارم، فرمت دادم و در این قسمت بعض نام ها را چنج میکنم. حالا من در صفحه ورد وقتی بالای تیبل رایت کلیک کرد اپدیت میگن، فقط نام ها چنج شد. فرمتینگ را که داده بودیم فرمتینگ چنج نشد. وقتی در فیس اسپیشال وقتی را پیست کردیم به شکل فرمت پیستش کردیم. لیکن اگر ما از اینجا تیبل کپی کنیم و دوباره بیاریم در پیست اسپیشال، پیست لینک داشته باشه، این را بخوایم به شکل پیکچر پیست شوه، اوکی، به شکل پیکچر پیستش میکنیم. وقتی بیایم در تیبل اینجا تغییرات بیارم، سریع فرمت میتونم، میایم در صفحه ورد دوباره بالای زیر رایت کلیک میکنم، اپدیت لینک، اون فرمتینگ را که آورده بودیم گرچه به شکل تصویر یا پیکچر آمد شده، بازم تغییرات شه اپدیت میکنم. و هم وقت پیست میکنین میایم در پیست اسپیشال، پیست لینک و این را میتونین به شکل ورد هایپرلینک پیست کنین که لینک میته هر دیتای از این رو براتون. وقتی را پیست کنین میرین بالا یکی از تکست ماوس میارین، کلیک پرس میگیرین کنترل و کلیک میکنین، کنترل پرس کلیک میکنین، پس به مو صفحه یا به مو دیتایی که ازش کپی کرده بود در اون قسمت میبره ماوس. و در این قسمت آپشن دیگری داریم به نام set default paste. حالا من طور مثال یک چیز را اگر کپی کنم، کنترل سی را میزنم و در یک قسمت دیگه وقت پیست کنم از کنترل وی استفاده کنم، این پیست که میکنه از آپشن اولش که کیپ سورس فورمتینگ است از این استفاده میکنه. اما وقتی که میخوایم کنترل وی را بزنم یعنی دیفالت پیست از این باید این کیپ سورس فورمتینگ نباشه. پس در این صورت میایم در این قسمت set default paste و از این قسمت اسکرول داون میکنین copy cut and paste options. اگر within the same document در این داکومنت اگر کپی شوه یا کات شوه وقت پیست میکنین طور مثال keep text only باشه دیفالتش، اوکی انتخاب میکنین. حالا اگر ما چیز را کپی کنم با فرمت داشته باشه وقت کنترل وی را میزنیم از پیست آپشن که استفاده کرد، آپشن سومش بود keep text only، از اول استفاده نکرد چرا ما دیفالتش از اول چنج کردیم. همین رقم حالا میبینیم در اینجا اینی تکست که از یک فرمت داره رنگ سرخ است، میخوایم این فرمت از این رو با یک تکست دیگه انجام بدیم. یک روشی است که تکست انتخاب کرده میریم همون کلر را همون فرمتینگ انتخاب میکنیم، یا رای ساده ترش در قسمت یک کلیک میکنیم همون تکست که فرمت داره میایم از فرمت پینتر استفاده میکنیم، فرمت پینتر انتخاب میکنیم، تکست را که میخواین فرمت بگیره بالایش یک بار کلیک میکنیم همون فرمت بگیره. و در مثال ماوس در این قسمت کلیک میکنم، من فرمت تیبل انتخاب میکنم فرمت پینتر و کلیک پرس میگیرم، میخوایم اینی دیتا همین فرمت بر خود بگیرم. آفیس کلیپبورد یک جایی است که ما چندین بار اگر کپی و کات کنیم از او تمام مرتبه یا تمام هر بار که کپی و کات میکنیم همون سیف شده میره. طور مثال اگر من اینجا یک چیز را کپی کنم کنترل سی، باز بیایم یک چیز دیگر انتخاب کنم کپی کنم کنترل سی، باز بیایم یک دیتای دیگر انتخاب میکنیم کنترل سی کپی میکنیم. حال در یک جای اگر ما بخوایم پیست کنم وقت پیست میکنم همون چیز را که آخر کپی کرده بودم همون پیست میشه. حالا هر چیز ما کنترل وی گفته برام همون پیست شده میره، اون دیتایی که قبلا کپی کردیم اون پیست نمیشه. در اینجا میتونیم از کلیپبورد استفاده کنیم. میم بالای دایلوگ باکس لانچر کلیک میکنیم تا آپشن های زیادتر گروپ کلیپبورد باز شود و در این قسمت میتونیم تا مثال یک لغت انتخاب کنیم کنترل سی بزنیم کپی کنیم در کلیپبورد اد میشه. یک لغت دیگر را انتخاب میکنیم تا مثال یک بار کات میکنیم کنترل ایکس در کلیپبورد اد میشه. یک لغت دیگر را انتخاب کرده کپی میکنیم در کلیپبورد اد میشه و میرخم در کلیپبورد سیو شده میره. حالا میتونیم در هر قسمت کلیک کرده یکی از این لغات ها را انتخاب کنیم پیست میشه. اینجا کلیک میکنیم تا مثال یک لغت انتخاب میکنیم پیست میشه، یعنی از تمامش استفاده کرده میتونیم. یا در یک قسمت انتخاب میکنیم پیست آل انتخاب میکنیم تا تمام از این کانتنت کپی شدگی یک جای پیست شود. و هم در این قسمت میتونیم هر کدامش از اینجا دیلیت کنیم و یا انتخاب کرده پیست میکنیم یا بالاشان کلیک میکنیم پیست شود یا کلیر آل میگیم تمامش از کلیپبورد پاک میشه.